چگونگی آغاز وحی بر رسول الله صلی الله علیه و سلم. ابن عباس رضی الله عنهما در مورد آیه لا تحرک به لسانک لتجعل به، آیه 16 سوره القیامه میگوید رسول الله صلی الله علیه و سلم هنگام نزول وحی مشقت فراوان را متحمل میشد. من جمله آن حضرت صلی الله علیه و سلم لبهایش را تکان میداد. ابن عباس رضی الله عنهما میگوید من نیز لبهایم را همان طوری که رسول الله صلی الله علیه و سلم تکان میداد تکان میدهم تا به شما نشان دهم که رسول الله صلی الله علیه و سلم چگونه لبهایش را تکان میداد. آنگاه خداوند این آیات را نازل فرمود: ای محمد، هنگام نزول قرآن شتاب زده لبهایت را برای فرا گرفتن آن تکان مده، زیرا جمع‌آوری قرآن و حفاظت و یاد دادن آن به عهده ما است. پس هنگامی که ما قرآن را خواندیم، بعد تو خواندن آن را پیروی کن. سپس توضیح و بیان قرآن نیز به عهده ما است. ابن عباس رضی الله عنهما در تفسیر این آیات می گوید حفظ قرآن در سینه و یادآوری آن به عهده ما است. پس شما سکوت کنید و به آن گوش فرا دهید. در پایان این به عهده ما است که توانایی خواندن آن را به شما عنایت نماییم. بعد از نزول این آیات هرگاه جبرائیل وحی می آورد، رسول الله صلی الله علیه و سلم نخست گوش فرا می داد و پس از بازگشت جبرائیل آیات را آنگونه که نازل شده بود تلاوت می کرد.